این آخرین بارت باشه که میره واسه کسی توضیح میدی. من نمیتونم بدگمانی عمو رو تحمل کنم. اون برای من خیلی عزیزه. من برات عزیز نیستم؟ الان حرف بدی زدم؟ عزیز هستم؟ نیستم؟ 50-50 آره؟ پس کی به 100 میرسه ها؟ یعنی سوال سختی پرسیدم حاله؟ اونقدرم آسون نیست. چی؟ این که عزیز باشم یا این که تو قبول کنی من عزیزم؟ قبول کردم ولی اما چی؟ حرف بزن. ولی این خوش شانسیم باورم نمیشه.